درود بچه ها، تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. خب دوستان، تو این ویدیو قرار هستش که در قالب یه سری سوال جواب هایی به یه کلیاتی راجع به احساسات، ارتعاش و انرژی حیات اشاره کنیم. تو کتاب هدیه عقاب میگه اراده نیرویی است که از میان جسم پرتو می‌افکند و آن هم در پی لحظه سکوت مطلق یا وحشت ناب یا اندوه بی‌پایان و نه پس از لحظات شادی. زیرا شادی آنچنان ناپایدار است که مانع تمرکزی می‌شود که سالک برای استفاده از تابندگی جسم و تبدیل آن به سکوت نیاز دارد. پرسش یک: چرا انرژی شادی نسبت به غم کمتر است و ناپایدارتر است؟ اگر بخوایم توی ناوالیز بهش جواب بدیم، واضحه. چون بطن کیهان دارکنسه، تاریکیه و اندوه از بیکرانگی نشأت میگیره، یعنی از تاریکی نشأت میگیره، از اعماق کیهان میاد. اما شادی از درون کالبد انرژی میاد، یعنی چیزی که ما خلقش میکنیم. توجه بفرمایید. بنابراین دیفالت کیهان غمه، برعکس اون چیزایی که به ما گفتن. هر چیزی یه دیفالتی داره. هوا به هم میزنه، 2 هفته برف میاد، شما بعد از مدتی میگی وای کی هوا صاف میشه برم پلان کنم. یا مریض میشین یا کی مریضیم خوب میشه، سالم بشم فلان. هر چیزی دیفالتش میشه بخش پوزیتیوش. اما خود حیات در کیهان چیزی هست، تنها چیزی هستش که میتونم به جرئت بگم دیفالتش اندوهه. واضحه که اون چیزی که دیفالته انرژیش بیشتره دیگه. و شادی هم اون چیزی که من خدمتتون گفتم متزلزله. این از این. پرسش تو از گفته دونخوان این برمیاد که برای تقویت اراده سالک باید به دنبال اندوه باشه، نه شادی. میگه که خیر، من اگر به دنبال اندوه باشم این من رو از مسیر هوش خارج خواهد کرد. برخلاف خیلی از اهل معرفت صوفی ها. ببینید بعضی از صوفی ها گرایش اندوه دارن. دونخوان میگه برای من اندوه هوش نداره. این تنها برداشت بی ایوانقصی که میشه از حرف دونخوان داشت. بنابراین به همون ترتیبی که عده‌ای از اهل معرفت به دنبال مرگ میرن، اون هم یک انتخابه، ولی دونخوان میگه برای من هوش نداری. چیزی که راحت‌تر بتوانی باهاش کار بکنی، راحت‌تر بتونی ارتعاشت رو در مسیر هوش نگه داری. در ادامه میگه ناوال میگفت که لحظه سکوت لحظه‌ای از سیاهی است، لحظه سکوت ژرف‌تر از زمانی که انسان گفتگوی درونیش رو متوقف کنه. این سیاهی، این سکوت قصد رو به وجود می‌آورد تا دومین دقت را هدایت کند، به آن فرمان دهد و وادار به انجام کار کند. به همین دلیل اراده نامیده می‌شود. آیا نمیشه در شادی به اون سکوت رسید؟ ببینید خیر، شادی خودش تفسیره. همونطور که در سکس نمیتونید شما به اون سکوت برسید. سکوت لوازمی میخواد. هیچ دلیلی فراتر از تحریک قصد نداره دیگه. دقت میکنید. یا حتی سایر احساسات. اونجا توی پارت اول سوالت وحشت ناب یا اندوه بیپایان، اینا چرا باعث تحریک سکوت میشن؟ ما گفتیم تونال رو کوچیک میکنن دیگه. متاسفانه شادی تونال رو بزرگ میکنه. مثل خشم میمونه. سوال خوبی میپرسید. اینا رو دیگه ما نمیتونیم بیان براتون لیست بکنیم. دیگه خودتون باید ببین. شادی مثل خشم تونال رو بزرگ میکنه، انرژی خاره. اندوه هم انرژی خاره ها، اما اندوه بی‌پایانی، اندوه عمیقی که از بی‌کرانگی میاد، ذهن شما رو میتونه ساکت بکنه. یا ترس خیلی بیش از حد قفل میکنه گفتگوی درونیت رو. پدیده هایی هستن که بیننده ها کشف کردن. نمیدونیم چرا واقعا اینطوره. وقتی مستانه از شادی، دیدار یا شوق وصال انسان حالتی از مستی رو تجربه میکنه، آیا این همون سکوتی نیست که بشه ازش موتور محرک اراده ساخت؟ ببینید تقریبا نه. اینها میتونن شما رو در یک وضعیت نیکبودی قرار بدن. چرا؟ تو پیوندگاه رو جابجا میکنن دیگه. اما پیوندگاه رو به سمت دقت دوم هدایت نمیکنن. پیوندگاه وقتی به سمت دقت دوم میره، یعنی به سمت ناشناخته میره. برای ناشناخته تونال باید محو بشه یک جورایی. در صورتی که مستی کماکان تونال رو حفظ میکنه. مستی یک حالت بینابینیه بچه‌ها. مثل حالت مدیتیشنی میمونه. اون مراقبه عمیق که ما رو از آستانه عبور میده، تقریبا اون چیزی هستش که میگن سکوت درونی. به اون دسته قرار میدی. قانون مورفی هم همینطور. چی هست قانون مورفی؟ ما بگید من یادم رفت. دونخوان میگه سالکان احساسات رو به قصد تبدیل میکنن. بله این هم مثلا میشه گفت. این هم جمله قدرت دیگه، باید قشنگ فهمیدش. احساسات رو به قصد تبدیل میکنن یعنی چی؟ یعنی فرمانی که ما رو به بروز احساسات راهنمون میشه رو متوقف میکنن، انرژیش رو به کار میگیرن برای تحریک قصد و جابجایی پیوندگاه. این میشه یک مدل تعبیر بی ایوانقص
همه چیز ذاتاً دچار خطا و دردسر می‌شود مگر اینکه برای درستی آن تلاشی شده باشد. قانون مورفی رو الان داره میگی. هر خطای ممکن حتما رخ خواهد داد. بذار یکم فکر کنم. چرا انقدر میپیچونن؟ دچار خطا و دردسر یعنی منظورش اینه که با هر چیزی نقصانی هست دیگه. آخه جالب اینجاست که هر چیزی نقصانی داره، یعنی اون قسمت مگر به بعدش یه جورای اضافه است به لحاظ انرژی، چون دقت اول ناقص دیگه، اینو میدونید دیگه. پس همه چیز دچار نقصان و دردسر میشه. همه ماها دچارش شدیم، نه؟ و تک تک اشیاء تونال، انسان‌ها، حیوانات، لایه ارگانیسم همه دچار خطا و دردسر میشن. این جالبه. مگر که برای درستی آن تلاش شده باشد دیگه. شما حتی تلاش هم بکنی باز تا حدی میتونی اون خطا و دردسر رو ممانعت کنی، چون خطا که اینجا توی این قانون به کار برده به معنای مطلق آورده دیگه. بله، هم قدرت تاریکی که به طور پیش‌فرض حاکم بر کیهانه. بله، میشه به همون نسبتش داد. نمونه علمی ترش بحث بی‌نظمی یا کیاس هستش دیگه. تصادم، اصل عدم قطعیت، اینا به هم مرتبطند. حالا تفاصیل علمیشه. ممکن راجع به اینکه چطور انرژی خواها احساسات رو به وجود میارن بگی؟ موجودات غیر ارگانیک از شگالی‌های دیگه که برای ما نامرئی هستند، پیله انرژی ما رو به طرق مختلف میمکند، میبلعند یا میپرند، میچسبند و در میرند و در مقابل اون حس متناظر رو، اون ویژگی که به لحاظ ساختار کوانتومی دارند، از طریق انتقال ارتعاش به ما القا میکنند و میشوند ذهن ما. به همین ترتیب از دید یک بیننده براتون خلاصه گفتم. جالب اینجاست که ما گفتیم دیگه هر کدوم از موجودات پروازگر آهی‌ها میدان کوانتومی هستن. میدان کوانتومی خواصی دارن. این خواص رو القا میکنن. بنابراین شما میبینید که طلایه‌دارها مثلا به عشق و محبت علاقه دارن، پس انرژی ما رو میخورن، به جاش مثلا حس عشق و اینا رو میدن. یا پروازگر میخوره حس ترس و ناامیدی رو میده. یا یه موکل حتی مشاوره میکنه، یه اطلاعاتی به ما میده در قبال انرژی که میخوره دیگه. همش اینا تعاملاته. غیر ارگانیک خشم روی ناف میپره، بله دقیقاً رو مرکز اراده عمل میکنه، شکافو باز میکنه. کسانی که زیاد استرس هم میکشن، استرس و اضطراب هم از همین نقطه وارد میشه. نقطه اثرش همین مرکز اراده است. خیلی خوب دیگه، سوالاتتون داره زیاد میشه، جمع‌بندی کنید. وقتی با قصد سوالی را اراده میکنی و جواب میگیری، آیا باید گوش کرد؟ بله دیگه، باید توجه کرد. در واقع این صدا از کجا بود؟ از کجا بدونم مصلحت منو میخواست؟ سوال قشنگی پرسید. برای من حالتی با سرگیجه بود و صدای عجیب جواب رو انتقال داد در مورد مسئله ازدواج و عشقی. ببین هر چی که باشه، شما باید قدرت تشخیص داشته باشید. حالا باز ما نگفتیم چطوری صداهای غیر ارگانیک رو از هم تفکیک کنید، اما صدای روح رو میشه از صداهای ذهنی تفکیک کرد. شما باید سوال بپرسی، اون آگاهی که ایجاد شده آیا مربوط به من فیزیکی، من مادی است، یا مربوط به من غیر فیزیکی است، یعنی مربوط به من انرژیایی یا الکترومغناطیس هست. این که شما رو درگیر بازی ذهن نکنه. یک صدایی هست از ژرفای سکوت میاد، یعنی دیفالت ساکت یه دفعه‌ای میاد. اون حسی که به شما میره یک حس غیر شخصیه. بدونید این صدای روحه یا استاد درونه. حالا اما صداهایی که توش دو به شکی هست، تردید هست، بدونید که بوی بیگانه میده. دقت میکنید و کماکان یک معیار برای حفظ قدرت تشخیصتون داشته باشید. این که آقا جان خواستی که اصلا شما دارید برای چی؟ برای تعالی کالبد انرژی شماست یا نه؟ فقط صرفا رفع نیاز من فیزیکیه. واضحه که در حالتی که مربوط من فیزیکی باشه درگیر بازی ذهنی میکنه دیگه، یعنی این ابزار کار ماتریکسه. اما در مورد صدای موکل بذارید جلسه موکل غیر ارگانیک من اونجا بهتون توضیح بدم. پیشرفته است. فرقی است. هم صدای موکل و هم صدای روح درونی هستند و صدای دیدن هم فرق دارن. من باید دیدن رو بگم. اینا رو بذارید من بعداً بهتون خواهم گفت. بنابراین شما برای که یک جواب اجمالی خدمتتون بدم، شما باید به اون احساس مراجعه کنید که در لحظه اون الهام بر شما متبادر میشه. اگر اون حسی بود که به تردید دامن میزد، دوری بکنید. اما اگر نه، از یک آرامشی برخوردار بود، یک ثباتی داشت که اون هم خود سالک میفهمه در لحظه تجربه، به اون توجه بکنید. این که قدیمی‌ها دور کمرشون رو با پارچه می‌بستن، فلسفه‌اش به خاطر از دست دادن انرژی بوده. ببین حالا رویابینا که معمولاً کمربند می‌بندن، به خصوص مردان که دچار تخلیه انرژی میشن و خیلی کمردرد میگیرن. حالا قدیمی‌ها رو من نمی‌دونم، باید بریم از اونها بپرسیم که دلیلش چی بوده. آیا همون گذاشتن کلاه و پوشاندن سر، اگر ما هم این کارو بکنیم باعث میشه کمتر انرژی تبادل بشه؟ در مورد کلاه فکر کنم قبلا گفته بودم بهتون
که استراتژی کلاه ساحر برای جلوگیری از کانتکت انرژیایی از طریق درگاه قصده که همین چشمای ما باشن. یعنی شما وقتی چش تو چشم میشی، اصلا به چهره آدما که نگاه بکنی کلا انرژی تخلیه میشه، اصلا خیالت راحت. اصلا همین من خودم که یه کلاه دارم همیشه و اگر به صورت نگاه بکنم به چشم‌ها نگاه نمی‌کنم. چون آی کانتکت انرژی ها رو درگیر میکنه دیگه. حتی از طریق این درگاه قصد ممکنه گفتگوهای درونی هم انتقال پیدا کنه. قبلا هم مثال زدم. من یه زمانی توی ارتعاش بالا بودم، توی یک سوپرمارکت وارد شدم و اونجا هیچ کس هم نبود. هیچ احساس خاصی نداشتم، اما به محض اینکه یک ارباب‌روحی اومد، این مشتری اومد با تلفنش داشت صحبت میکرد، دقیقاً دیدم که نه تنها آلودگی‌های اون شخص، بلکه تمامی پروازگرانی که رو کول اون شخصی که اون طرف خط تلفن هست داره با این طرف حرف میزنه، اون از طریق اون گیرنده، اون دیوایس الکترونیکی بیرون میپاشه، به طرف منتقل میشه و از اون طریق هم اون پروازگرها به کول من میافتن. برای یک دسترسی خیلی ساده در دسترس قرار گرفتن میبینید که چطور آلودگی ها رو منتقل میکنه. حالا نشستن پای صحبت و نمیدونم احوال پرسی اینا که دیگه بماند، وارد تعامل و حرف زدن شدن که دیگه کلا پروازگر رو منتقل میکنه طبیعتا. خیلی خب بچه‌ها، داستان پروازگر رو یادآوری کنید که به طور تخصصی تر بهش بپردازم. پروازگر رو ببینید. یکی از بچه‌هام سوال پرسیده بود و نهایتاً وارد مقوله‌های فنی‌تر نابالیسم بشید، مثل کمین و شکار، مرور دوباره و غیره. حتما از ویدیوهای دیگه‌مون هم دیدن کنید. در پناه قدرت.